مرز و نقاب. تنها مرزی که حقیقت دارد مرگ است. از ماورای آن خبری نداریم. اما کسی که مرده. از سرحد زندگی گذشته است. استحاله. شاید حشری چسبیده به سقفی. شاید گلی آویخته بر سر شاخه‌ای. مرزهای دیگر هم در زندگی هستند. اما تاریخ مرزها را محو می کند یا به هم می ریزد. می شود به جای تاریخ گفت زمان یا زمانه. زمان می گذرد و می گذرد تا آدمی به صورت یک خشت کهنه از یک بنای مخروبه در می آید و این آخر خط است. بارها شده است که رویدادهای زندگی ما را به مرزهایی رسانده است. آیا همتش را داریم که زندگی نوعی پس از یک خط درست کشیده شده در پیش بگیریم و آدم دیگری بشویم و تصور عمیقی از انسانیت برای خودمان بسازیم؟ شک دارم. بیشتر ما از تغییر هراسانیم. زنم وول خورد. رویش را به من کرد و گفت داری کتاب تازه‌ای می‌خوانی که این همه دریوری در آن نوشته شده؟ گفتم زن، میخواستم نقابم را بردارم و خودم را همانطور که هستم به تو نشان بدهم. زنم گفت اگر همه نقابهای من را برداریم دنیای وحشتناکی می شود. کره زمین می شود تیمارستان. میخواستم بگویم زن، مدتها زندگی من با افسانه گره خورده. میخواستم بگویم افسانه افسونم کرده، اما زنم دست روی دهانم گذاشته بود و گفت نقابت را بر ندار، همه چیز به هم میریزد. ما یک دختر دم بخت و یک پسر دانشجو داریم. 20 سال آزگار. به دل خودم رجوع کردم، چرا که نزدیکترین کس به خودم بودم. گذاشتم زنم بخوابد. دستش روی دهان خودش بود، انگار به خودش نهیب زده بود خفقان بگیر. میدانستم خودش میداند، اما نمیدانستم تا چه حد. میخواستم از مرز بگذرم و کارم را یکسره کنم. دلم میخواست زنم یک سیلی بزند توی گوشم و تف توی رویم بیندازد. مدتها بود که آدمها را به 2 صورت میدیدم، با نقاب و بی نقاب. وقتی بی نقاب میدیدمشان به صورت یک حیوان در میآمدند. گاهی نیمی از قیافی و اندامشان را به صورت حیوانی میدیدم و نیمی دیگر را به صورتی که انتخاب خودشان بود. به زنم نگاه کردم. زنم دستش را از روی دهانش برداشت و چراغ رومیزی کنار تخت را خاموش کرد. اما در تاریکی هر دو قیافش را می دیدم. نیمی روباه که به درد یقه پالتوش می خورد و نیمی فرشته که 2 بال کم داشت. نیمه فرشته آسایش می گفت در یاخته های من تحمل سرشته شده است. این یاخته ها از حرمسرا شکل گرفته، با هوو تکامل یافته و به صورت معشوقه به من تحمیل شده است. گذشت می کنم و می کنم. نیمه روباهیش می گفت اما فرو نمی روم. تو اگر می خواهی برو شهرها را فتح کن، اما من آدمها را فتح می کنم و جمله تو را. اسمش را بگذار مکر زنانه، خودم اسمش را میگذارم هوشیاری زنانه. کاش پا می شدم و پنجره را باز می کردم. کاش زبان حیوانها را می دانستم. کاش زبان دل خودم را بلد بودم. در آن صورت می توانستم به نیمه حیوانی زنم فرمان بدهم از پنجره برود بیرون. به تنهاییم می گفتم تو هم بگریز. و افسانه به نیمه زنبور آسای او می گفتم آنقدر وزوز نکن، آنقدر خودت را به پنجره نزن. پنجره را باز کردم. برو در هوای آزاد شیره گلها را میک بزن. اما بدان که از تو تا حال اثر بیموم ندیدم. هر وقت با تو بودم وجدانم هشدارم داده است که از تو بگریزم تا در عذاب نباشم. و به نیمه نقابدارش میگفتم موجای مصنوعیت را بردار، صورتت را پاک بشوی و لباست را که از پس و پیش باز است از تن در بیار. و پلیس گشت محله که میکوشید هر 2 نیمه‌اش به هم بخواند که نمیخواند. اما نه، روز اول درگیری جلوی داروخانه‌ام دیدم که هر 2 نیمه‌اش به هم نزدیک شدند.
اخم از ابروهایش گریخت و چشمهای دریدش آرام گرفت و تر شد. و نیم دیگرش که شیر می نمود به صورت شیر پاکتی درآمد. با باتوم زده بود توی سر دختری که هوار می کشید ما شانه می خواهیم. دختره به پلیس گفت سرکار نزن. مگر تو خواهر و مادر نداری؟ پلیس گفت دارم. تو ناموس منی. کلاهش را برداشت و با باتوم زد تو سر خودش. من جلوی داروخانم ایستاده بودم به تماشا. یک آن گذر پلیس را از مرز و یکی شدن نقابهایش را تماشا کردم و دلم مخاطبم بود که با او میگفتم انسانیت از مرز گذشتن است، نقابها را برداشتن و با همدردی با دیگران حالتی فوق مردم معمولی یافتن و آن حالت را همواره داشتن تا به صورت عادت در بیاید. اما نیم دیگرم که گرگ گرسنه بود میگفت مگر می شود نهاد آدمی را تغییر داد؟ جواب می دادم کم کم و با شکیبایی می شود. چندی بود نیمه بی‌نقابم کتابی می اندیشید و کتابی حرف می زد. از سربند اسباب کشی افسانه به خانه روبروی ما زنم حدس زده بود که افسانه چه جور جانوری است. چند ماه بعدش یقین کرد. استشهادی به امضای اهل محل رسانید که وجود این زن در بنبست مهتاب عفت عمومی را تهدید می کند. امضای من مانده بود که نکردم و ورقه استشهاد را پاره کردم. زنم قشقرقی راه نینداخت. چند روز بعد بود که گفت می ترسم این آکل خانم هوس جوجه خروس بکند و با بابک روی هم بریزد. نمی بینی این روزها چقدر بابک در حمام معطل می کند؟ چقدر جلوی آینه به موهایش ور می رود؟ گفت که خودش به چشم خودش دیده که مردها شب و نصف شب زنگ در خانه افسانه را میزنند و او میآید تو ایوان و چراغ ایوان را روشن می کند و مردک را دید میزند. بعد یا در را باز می کند یا می گوید مهمان دارم. هنوز نمیدانست که بیشتر وقتها مهمان افسانه من بودم. زنم قسم میخورد که این سوزمونی این کاره است وگرنه گناهش را نمیشستم. تازه زنم از خوانندگی و رقاصی و دختر بار و دختر تلفنی بودن افسانه نه خبری داشت و نه چیزی سرش میشد و هنوز خیال میکرد که مصطفی زاغی برادر افسانه است. زنم ولکن نبود. خدا را شکر که من به وظیفه شرعی خودم عمل کردم. روز تولد حضرت فاطمه دعوتش کردم. یک روسری سفید برایش تعارف بردم. واداشتم سرش بکند. گفتم تو آینه نگاه کن ببین چقدر خوشگل شدی. صورتت را پاک بشوی و همین را سر کن و بعد یک لباس آستین بلند یقه بسته بپوش. بیا جشن ولودی. روی تاج زرد میگیرند و آواز میخوانند. تو هم میتوانی بشوی عروس قریش. روسری را داد دستم و پشت به سفرم کرد. گفتم خب زن حسابی تو بود طعنه زدی که عروس قریش بشود. لابد بهش برخورده. گفت این سوزمونی که این چیزها حالیش نمی شود. کسی که شب قتل امام، شب عزیز قدر که تقدیر همه نوشته می شود صفحه محفش و آفت می گذارد. کسی که داروخانم 2 دهن مغازه در خیابان اصلی بود. کمابیش روبروی بنبست مهتاب. اسم بنبست را خودم مهتاب گذاشته بودم به نام دخترم که نیمی از او غزل بود و نیم دیگرش غزال. بابک وقتی تابلو را نصب می‌کردم لب برچید. می‌دانست که مهتاب جان جانان من است، اما افسانه بی آنکه جان جانانم باشد مشتری پراپاقرصم بود. هرچند رنگ پولش را بیاد ندارم دیده باشم، خواستار قرص‌های ضد بارداری و نوار بهداشتی و ماتیک و پودر و مژه مصنوعی بود. منهای عطر یاس میزد که بعدها فهمیدم مصطفی زاغی برایش هدیه میآورد. شگرد افسانه این بود که سیگاری از کیفش در میآورد و لای انگشت‌هایش میگرفت و از مردی که در داروخانه به انتظار خرید دارو بود و چشمش را گرفته بود فندک یا کبریت میخواست و مرد یا داشت یا نداشت. عاقبت یکی پیدا میشد که فندک یا کبریت داشته باشد. با او گل میگفت و گل میشنید و دود سیگار را رو به او فوت میکرد و مرد بیان که دارو بخرد با او میرفت. شگرد من هم این بود که بیمه ها را سر بدوانم.
نگاهی به دفترچه‌های بیمه‌شان میانداختم و میگفتم نداریم. اما دفترچه‌های بیمه نیروهای مسلح شاهنشاهی را هرچند راه دستم نبود میدادم دست شاگردهایم تا بپیچند. داروهای پاسبان گشت محل را که خودم میپیچیدم. روز درگیری به خودم ایمان آوردم که به او تخفیف هم میدادم. پاسبان گشت محل کلاهش از آب جویی که جلوی داروخانه به شتاب میرفت تا از عکس برداری از مراسم درگیری بگریزد پر میکرد و به سر روی چند دختر پسر که غش کرده بودند پشنگ میزد. آخر نیروهای کمکی که سر رسیده بودند چند تا تیر هوایی در رفت. آیا هرگز از خودم به طور جدی پرسیده بودم که نیمه حیوانیم چیست و کیست و نیمه نقاب دارم کدام؟ در آینه به تماشای خودم می ایستادم. گرگ گرسنه آری. پلنگ؟ نه. مصطفی زاغی را که دیدم پلنگ درونش را شناختم، یعنی خیال کردم که شناختم، اما در شب بزن و نفسکش تلویدن او در کافه ساز ضرب بهشتی تهران دیدم یک پلنگ صورتی است که در تلویزیون نمایش میدادند، اما من بی نقاب بی دروغ چه بودم؟ خوک، میمون، موریانه که هم زنم را مثل چوب می جویدم و هم افسانه را و هر دو را از درون می پوسانیدم. من نقاب دارم. دکتر داروساز آراسته‌ای بودم با روپوش سفید که علاوه بر دارودهی و داروسازی پزشکی هم می کردم. رمل و اسطلا و عزایم و اوراد را هم می شناختم. به افسانه یک نعل اسب مفت و مجانی داده بودم که شبانه بیاندازد بالای سردر خانه مصطفی زاغی. کاش این جانوری را که خودم بودم می شناختم. این همه کتاب جانورشناسی خریدم و خواندم و عاقبت خودم را نشناختم. نه، بی خود گفتم. گرگ گرسنه‌ام نبودم. شاید صفت هرهری برازنده من بود، شاید هم نبود. از جانور گذشته چه موصوفی بودم؟ جانورهای بیشماری را از روی کتاب‌های جانورشناسی در مد نظر می آوردم، اما می دیدم کلمات شاید، احتمالاً، اما، ولی با این حال راز جانوری را که من بودم از خودم پنهان می کنند. شاید این کلمات شامل دیگرانی هم می شد که به حدس و تخمین جانور خاصی دانسته بودمشان. به گفته پیرمرد چه نگون اختر بودم من. چقدر نیرنگ اختران را خورده بودم و چقدر به گذشته و گذشتگان می اندیشیدم. در قفسه ها را که باز می کردم بیبی اختر، بیبی مرزیه، خانم ها را می دیدم که سالها پیش در گذشته بودند. یک شب در ایوان خانه افسانه ستاره زهره را به او نشان دادم و گفتم این ستاره توست. پرسید جان من راست میگی؟ یه بار که در قفسه داروهای سمی را باز کردم، داروهای مرزی که جمجمه مرده‌ای روی در آن نقش شده بود، پیرمردی را روی یک صندلی نشسته دیدم که ویولن میزد و تخته سیاهی پشت سرش بود. گشت داد دستم و گفت بنویس. نوشتم مرز و نقاب. گفت فرمول‌هایشان را بنویس. بدون فرمول نمیفهمم. پرسیدم مگر تو انیشتنی؟ میخواهی ثابت کنی که من نمیتوانم حکم قطعی صادر کنم؟ گفت کاریت نباشه، فرمول‌هایشان را بنویس. هر چه فکر کردم دیدم فرمولی به خاطرم نمیرسد. گفت دیدی که فرمولی برای آنها وجود ندارد. شک در دلم خانه گرفت. پیرمرد گفت همه تان نگون اختر هستید. گفتم ما نوه عموهای سالخورده شماها هستیم. گفت و همه ما نوه عموهای گوریل و شامپانزه. پرسیدم پس خیلی طول میکشد تا آدم شویم. آه کشید. شاید 500,000 سال، شاید هم بیشتر. فاصله ها را حساب کن. از انسان ناندرنال تا انسان هوموساپین. گفتم ناندرنال ها هنوز هستند. نقاب هایشان را که پس میزنم میبینمشان. پیرمرد دلسوزی کرد که با یک پزشک بیماری های روانی مشورت کنم. حسابدارم آمد و در قفسه را بست. گفتم انتخاب خودکشی به عنوان آخرین خط مرزی بدترین انتخاب هاست.
حسابدارم مسافرت کنار دریا را تجویز کرد یا مسافرت به مکه. واجب الحج که بودم. علالحساب زنم را فرستادم زیارت خانه خدا که آرزوی ازل و ابدش بود. حالا فرصتی بود تا دلی از عزا در بیاورم. زنم را که بدرقه کردیم بابک و مهتاب را فرستادم سینما و بعد میرفتند خانه میخوابیدند. با افسانه رفتیم کافه ساز و ضربی بهشت تهران. به فکر اسم زنم بودم، کتایون، و من او را کتی صدا میکردم و بچه ها مامان کتی، و اینکه موهای زنم طلایی است و چشمهایش آبی. و آشنایان تازه خیال میکردند که زنم سوغات فرنگ است و خودم گاهی تحفه نطنز میدینمش. آشنایان تازه از آن همه مسلمانیش و فارسی حرف زدنش انگشت به دهان میماندند. خودم متحیر بودم که وقتی از حج برگردد نمیشود بو گفت کتی الحاجیه. حتی کتایون الحاجیه هم ناجور بود و زنم آرزو داشت که حاجی خانم باشد. یک روز مجلس نامگذاری ترتیب داد و اسم خودش را گذاشت عفت الحاجیه. افسانه را هم دعوت کرد و چون پس از عبور از مرز اولین چیزی را که از مناسک حج پسندیده بود امر به معروف و نهی از منکر بود. از آن به بعد هر وقت آکل خانم را میدید در هدایت و دلالتش زیاده روی میکرد. افسانه معنای آکله را نمیدانست، بس که خودش اسم عوض کرده بود. نام واقعیش محترم بود. در کافه شکوفه نو که پیش خدمتی کرده بود اسم خودش را گذاشته بود سونیا. چرا سونیا؟ هیچی، همینطوری. بعد هیچی همینطوری شده بود سیماب و وقتی با من سر و سری پیدا کرد دیگر افسانه شده بود. آیا نیمه حیوانی او هم دم به دم عوض می شد؟ زنبور می شد پروانه، پروانه می شد میمون، میمون می شد راسو. آن شب در کافه بهشت تهران همه جور آدمی وول می زد. تلو تلو می رفت یا مثل بچی آدم سر جایش می نشست. لاتها، کلا مخمری ها، میوه فروش ها و قصاب ها، بزن بهادرها، کارمندهای اداره و حتی چند تا روشنفکر هم بودند. به سفارش افسانه پیشخدمت کافه مرا سر میزی کنار صحنه نشانید. مصطفی زاغی هم کنار میز من نزدیک صحنه نشسته بود. از چشمهای زاغش شناختمش. رقص افسانه که شروع شد کلاه مخملی های ته باغ با کارد و چنگال به لیوانهایشان کوبیدند. بعد روی میز با انگشت ها ضرب گرفتند. اما خودمانیم رقصش رقص نبود. شلنگ تختی میانداخت و بعد که موهایش را جمع و جور کرده کلاه شاپوی مردانه را کجکی به سر گذاشت و زد زیر آواز کوچه باقی متوجه شدم که آوازش هم آواز نیست. صدایش خراش داشت و کلمات را جویده جویده ادا می‌کرد. نه، رام کردن آن همه جمعیت از خشونت آن همه مرد کاستن و مشغول کردن تعداد کمی زن کار او نبود. یکی از جاهل‌ها از پشت سر من یک بطری پرت کرد به طرف صحنه و افسانه خودش را کنار کشید. بطری جلنگی کرد و شکست. مصطفی زاغی پا شد. زامن چاقویش را کشید و چاقو را فرو کرد روی میز مردی که بطری پرت کرده بود. اما مرد داشت عق میزد. پیش خدمت خاک اره آورد و روی آنچه مرد بالا آورده بود ریخت و زیر پای او را تمیز کرد. چرا نمیتوانستم افسانه را بگذارم و بروم؟ همانجا خط مرزی بود. مرد، تو 2 ساعت پیش زنت را به مکه فرستادی. زنی که شبیه حضرت مریم است. این یکی حتی مریم مجدلیه هم نیست. رهایی. صدای مردی که پشت سرم بود بلند شد. خودت را بکشی به پای اقدس شاسی بلند و مهین چکمه‌ای و پری آژانقزی نمیرسی. آفت و مهوش که هیچ. بلند شدم اما افسانه سر میز من آمد. برایش بول سفارش دادم که ایستاده خورد. سر میزها میگشت که کافه به هم ریخت. به نظرم آمد که افسانه دامنش را بالا گرفتی و میچرخد. اما دوار سر از خودم بود. دعوا را جاهل‌هایی شروع کردند که افسانه سر میز آنها نرفته بود. مصطفی زاغی نفسکش طلبید. یادم افتاد به نمایشی از ارهام سعد که نسق کشیدن را یاد نوچش میداد و با افسانه در اصفهان دیده بودیم و به زنم گفته بودم میروم مشهد زیارت
و زنم به روی خودش نیاورده بود که همان چند روزی که من مشهد اصفهان بودم افسانه هم در خانه‌اش را قفل کردی و رفته. کلیدش را هم دست زنم سپرده. حتی کاری از مصطفی زاغی و چاقوی زامندارش بر نیامد. بطری بود که به سمت هم دیگر پرت می‌کردند. صندلی بود که بر سر هم می‌کوفتند و عربده‌های مستانه. افسانی من از کافه پریدیم بیرون و سوار ماشین افسانه شدیم و به خانه‌اش رفتم. خودش میراند اما دستهایش میلرزید. میگفت سردم است. در این باغ درنده‌اش با این یک پیراهن حریر یخ زدم. یک بطری ویسکی و 2 گیلاس و یخ آورد. من کمتر می نوشیدم. شبی که آدم زنش را رای مکه می کند بهتر است مست نباشد. افسانه بیدریغ می نوشید و گیلاسش را به گیلاس من می زد. مست شد و زد به گریه مستانه. گفت حمید جان، مقامی نبوده که در این تهران خراب شده نزده باشم. نمیدانی چقدر زدم و خوردم و رشوه دادم و از تنم مایه گذاشتم تا در بار پولاریس دختر بار شدم. مشتری های بار بیشترشان آمریکایی بودند و من زبانشان را نمیدانستم. گیتی ساچوی انگلیسی میدانست و بیشترشان به سراغ او میرفتند. تنها یک شب یک آمریکایی چشم ریزه مفنگی به من رو آورد. عکس زن و بچه‌اش را نشانم میداد و گریه میکرد و من مانده بودم معطل که چه بگویم. کار و کسب کساد و خرج کمرشکن باعث شد که از بار در آمدم و به خانم رئیس معروفی رو آوردم و التماس کردم که دختر تلفنی بشوم. سراپایم را برانداز کرد و پوزخند زد. افسانه روی یخهای گیلاسش ویسکی ریخت و با انگشت یخها را به هم زد. سیگار آتش زد و دودش را حوالی صورت من کرد و پرسید بقیده تو من خوشگلم. گفتم ادا اطفارت که بد نیست. دهنکجی کرد. فقط ادا اطفارم؟ پس چرا برسازی میزنم میرقصی؟ گفتم خب چشمای سیاهت با مجای مصنوعی هم دل میبره. گفت پاشو گورتو گم کن. دستش را گرفتم و گفتم افسانه، آنچه برای دل بسته تو کرده زیباییت که نیست. نمیدانم، انگار امواجی از مغز تو به مغز من مخابره می شود و ذهن مرا به هیجان می اندازد و من هم هماهنگ با آن امواج حرفم را برید. تو هم در دلت بذار، مگه من رادیو تهرانم؟ در دل گفتم با موج کوتاه. افسانه بالا بلند نبود. بهترین نوع جبران دلجویی است و افسانه بلد بود جبران بکند. گفت ببین حمید جان، حرفایی نزن که من نفهمم. هیچ کسی دیگر که من میشناسم شبیه تو نیست. خوشا به حال کتایون. حالا خودم را به صورت بوقلمونی میدیدم. بس که جور و جور جانور مرا در اختیار خود میگرفتند. آسی شده بودم. از دختر تلفنی شدن افسانه پرسیدم. بله، یه شب زنی که تلفن کرده با ماشین خودش فرستادم پیش یه هندی به اسم حمدی بگ. سیاه‌سوخته لنده‌اوکی بود. گیلاس اول مست است، دراز کشید و گفت بیا مشتمالم بده تا خواب کرتاهه. از کرتاهه گفتنش خندم گرفت. با چه وزاریاتی خودم را رساندم خانه. دیگر کسی به من تلفن نکرد، اما هنوز نمره تلفنم پیش خانم رئیس هست. حالا آوازخوان و رقاص شدم که میبینی از پسش بر نمیآیم. آرم میآید یک خانم رسمی بشوم و کارت بگیرم. وانگهی خرج پسره رو از کجا بدهم؟ گفتم کدام پسره رو؟ گفت باجگیرم، مصطفی زاغی. گفتم افسانه، خودت از شرش خلاص کن. گفت مگه میشه، عاشقشم. گفتم خب زنش بشو. گفت رکاب نمیده. گفتم حتما غیر از تو رفیقای دیگم داره. گفت این که واضحه، مگه من ندارم؟ در دلم گفتم تنها کارت رسمی نداری. اما زبانم اندرز داد که خب این بهترین دلیل برای ول کردنش. افسانه پرسید اگه اسید به صورتم پاشید چی؟ اگه کاردیم کرد چی؟ خوبی مصطفی اینه که اهل احتیاط نیست، وگرنه معتادم شده بودم. سرش را به شانم تکیه داد و گفت میدانی آرزویم چیست؟ گفتم از کجا بدانم؟ گفت آرزویم این است که بازیگر فیلم بشوم. اسمم را بنویسند سردر سینماها مثل فروزان. عکسم را هم بزنند توی مجله ها، حکایتم را بنویسند. توی مشتریهایت کارگردان سراغ نداری؟
سراغ نداشتم. آن شب در خواب کابوس دیدم. می‌دیدم کارد مصطفی زاغی آنقدر بزرگ شده است به اندازه یک خنجر و با آن خنجر اول زنم را 2 نیمه کرد و بعد افسانه را و نیمه زنم را به نیمه افسانه با چسب اوهو چسبانید. نیمی از صورت افسانه سر شانه زنم بود. چشم زنم آبی، چشم افسانه سیاه، موهای طلایی زنم افشان شده بود روی سینه افسانه و دستهای افسانه ادامه دستهای زنم بود. نه اینکه هر دو دست به هم وصل باشند، هر دو دست در طرفین اندامهای نیمه شده قرار داشتند. زنم مشتش را گره کرده بود. دست افسانه باز بود. از مصطفی زاغی پرسیدم شما قوم خویش مرحوم پیکاسو نیستید؟ جواب داد آن پیر سگو میگی؟ باجگیرش بودم. فریاد زدم و از خواب پریدم. بابک و مهتاب را بالای سرم دیدم که چراغ را روشن کرده بودند و یک لیوان آب به دستم دادند. مهتاب گفت بابا عمر سفر کوتاهه، مامان کتی به زودی میاد، قصه نخور. چرا نمیتوانستم مرز مشترک خودم و افسانه را گم و گور کنم؟ داد زدم مرز من کجاست؟ بابک دست در گردنم انداخت و گفت بابا جان خواست مامان کتی بود که به حج بری و تو فداکاری کردی و اونو به جای خودت فرستادی. بله تا حالا باید از مرز گذشته باشه. چرا حتی بچه‌های آدم از دل پدرشان خبر ندارند؟ چرا مرزها قاطی پاتیست؟ به پیشانیم زدم و گریستم. از بابک پرسیدم پسر جان تو با افسانه خانم همسایه روبرویی سر و سری داری؟ گفت خب 1-2 بار از سر کوچه سوار ماشینش شدم. گفتم همین؟ در نظرم به صورت بره‌ای آمد اما بعبع نکرد. داد زدم بابک نقابتو بردار، راستشو بگو. روی اشکایش را بوسیدم و میاندیشیدم برای نگاه داشتن نقابها بهترین حربه گریستن است. بسیج عظیم نمیشد گفت جمعیت دیو است یا فرشته، نه ابتدایش پیدا بود و نه انتهایش. کلیت آنها با مشتهای گرهگری و فریادها، پیر و جوان و زن و مرد و بچه ها در بغل مادرهایشان می آمدند و می آمدند. آیا تنهاییشان آنها را به هم پیوسته بود؟ آیا های نفسهایشان آنقدر گرمشان کرده بود که همه مرزها به خشم می انجامید؟ آیا می دانستند چه می خواهند یا چه نمی خواهند و یا چه بایستی بخواهند؟ مردها دستهای همدیگر را گرفته بودند و زنجیری برای حمایت زنها ساخته بودند، اما زنجیر باف نبودند و زنجیر کسی را نمی بافتند. شاید هم می بافتند و خودشان نمی دانستند. درگیری درست جلوی داروخانه‌ام در گرفت. سربازها از کامیونها پیاده شدند. حسابدارم با موهای فلفل نمکیش نمیدانم کدام گور سیاهی رفته بود، اما رضا کوچیکه وردست زبلم را میان تظاهر کننده ها دیدم. کاش میشد به چشمهای هیولای بی سر و ته جمعیت نگاه کرد. آیا چشمهایشان از حدقه در آمده بود؟ آیا تعدادی از آنها چشمهایشان از امید می درخشید و تعدادی دیگر در انتظار ظهور بودند و در دل می سرودند دیر شد هنگام کارت؟ وسط خیابان جابجا لاستیک ها می سوختند و روزنامه ها به شعله ها نیروهای کمکی می رساندند. سربازها به طرف تظاهر کننده ها یورش آوردند. کرکره های داروخانه را تا نیمه پایین کشیدم و ماشین پلیس که رسید و یک افسر و چند پاسبان ازم پیاده شدند، کرکره ها را به کلی بستم. پاسبان گشت محل به افسر پلیس سلام نظامی داد. افسر پلیس نقاب پلاستیکیش را روی صورتش پایین کشید. پاسبان ها هم همین کار را کردند. پاسبان گشت محل نقاب پلاستیکی نداشت و گاز اشک‌آور من و پاسبان را به عطسه و سرفه انداخت و آب از چشمهای من سرازیر شد. برای کی و برای چی می‌گریستیم؟ افسر پلیس در بلندگوی دستیش فوت کرد و گفت متفرق شوید وگرنه دستور تیراندازی می‌دهم. جمعیت دولا به راه خود می‌رفت و زنها جیغ می‌کشیدند برادر ارتشی چرا برادر کشی؟ سربازها به زانو درآمدند و تفنگ‌هایشان را رو به آسمان نشانه گرفتند. خدا را در آسمان هدف گرفته بودند. چند تیر هوایی در رفت. پاسبان گشت محل با کاسکتش آب از جوی بر می داشت و روی صورت دختری می ریخت که کف پیاده رو از حال رفته بود و خودش می گریست.
نه، آبی که از چشمهایش فرود می آمد از گاز اشک‌آور بود. دخترک پا شد و نشست و ایستاد. مرزی در حال نمودار شدن بود. یا دست کم به هم ریختگی مرزها را می شد گمان برد. آیا همه نقابهایشان را بر می داشتند یا نقابهای تازه‌ای به بازار می آمد؟ زن و مرد یک صدا فریاد زدند: زندانی سیاسی آزاد باید گردد. افسر پلیس دستور تیراندازی که داد در کمرکش کوچه خودمان بودم. فرصت نکردم رو پوشت سفیدم را از تنم در بیاورم. افسانه را دیدم که ماشینش را از گاراژش بیرون می آورد. ماشین را جلوی در خانه متوقف کرد، اما در گاراژ را نبست. او هم جور دیگری گرمش شده بود. یک دامن گلدار بنفش و یک بلوز ارغوانی تنش بود. بلوزش آستین که نداشت، هیچ. یقش آنقدر باز بود که نگویم تا کجاها پیدا بود بهتر است. بدون مژه مصنوعی و ماتیک بنفش هم که کار او به جایی نمی رسید. گفتم: افسانه، مگه صدای تیراندازی رو نمیشنوی؟ زنم پنجره را باز کرد و پرسید: حمید، بابک و مهتاب را ندیدی؟ گفتم: مگر صبح زود نرفتن خانه خاله خانم زهرا؟ نگاه زنم جوری بود که انگار میخواهد بگوید از دست تو ذله شدم، اما گفت: چرا، یادم نبود. رو به افسانه گفتم: افسانه خانم، صبر کنید مردم متفرق بشن. گفت: کار بسیار لازمی دارم. زنم پنجره را بسته بود. پرسیدم: تلفنی شده؟ گفت: ای ناقلا. باز پرسیدم: روز روشن و در چنین وضعیت بلبشویی؟ گفت: مثل زنت اصول دین نپرس. 2 جوان، یک پسر با شلوار جین و کفش کتانی و یک دختر با روسری سرمه‌ای و او هم با کفش کتانی از خیابان می‌دویدند و در بنبست مهتاب نزدیک من افسانه که رسیدند از نفس افتادند و در گاراژ را که باز دیدند تو رفتند. افسانه پشت فرمان نشسته بود. ماشین را خاموش کرد و بیرون آمد و در ماشین را آهسته بست و دنبال آنها در گاراژ تو رفت. در گاراژ بسته شد و من صدای قفل کردن در را شنیدم. صدای تیراندازی کمابیش شنیده میشد و از همانجا که نشسته بودم میدیدم که جمعیت میگریزند و سربازها و پاسبانها سر به دنبالشان گذاشتند. میدیدم ماشین‌های شخصی و تاکسی‌ها عده‌ای را پناه میدهند و راه میافتند، اما چند تا کشته در خیابان اصلی مانده بود. نمیدیدم. فردا جای خونهای ریخته شدهشان دست گل میدیدم. روی پله‌های جلوی خانه‌ام نشستم. زنم چادر نماز بر سر یک لیوان شربت آلبالو آورد، به دستم داد و کنارم نشست. افسر پلیس نقاب پلاستیکیش را بالا زده بود و با یک سرباز از خیابان اصلی به بنبست ما میدویدند. زنم پا شد و بدون اینکه از او بپرسند گفت: سرکار، 2 رفتن خونه این آکل خانم و خانه افسانه را نشان داد. خونم را میخورد. نزدیک بود بزنمش، هرچند هیچ وقت دست به رویش دراز نکرده بودم. هر وقت جوش می آوردم می خندید و می گفت: باز چوب پنبه سر بطریت که پرید. موهای طلایی‌اش را کنار می زد تا بناگوش مرمرینش را به من بنمایاند و من آرام می گرفتم. اما حالا که نگاهش می کردم نیمه روباهیش را می دیدم که می گفت: امروز تکلیف خودم را با تو یکسره می کنم. صدای افسر پلیس را از بلندگویش می شنیدم: خانه شماره 12/1 2 خرابکار در خانه شما هستند، تحویلشان بدهید. چنان سکوتی در خانه شماره 12/1 حکم فرما بود که انگار ساکنانش مردند. افسر پلیس باز از بلندگویش اخطار کرد و خبری نشد. بار سوم تهدید کرد: اگر در را باز نکنید در را خواهیم شکست. در خانه باز شد. افسانه با صورتی پاک چستی و چادر سیاهی بر سر بیرون آمد و رو به افسر گفت: جناب سروان، هیچ خرابکاری در خانه من نیست. من هستم و پسرم و دخترم و سلام. تازه دخترم مریضه. رو کرد به من و گفت: آقای دکتر، نمیاد آمپولشو بزنید؟ افسر گفت: باید بیایم بازرسی. افسانه گفت: حکم اجازه بازرسی تو نشونم بده ببینم. جلو افسر و سرباز سینه سپر کرد و چشمهای بیمژه‌اش را به آنها دوخت. کور خوندی سرکار. زنم به زبان آمد: جناب سروان، لابد من رو راه میدن که برم ببینم این آکل خانم کسی رو پناه داده یا نه. افسانه با چشمهای بیمژه‌اش نگاه خیره‌ای به زنم انداخت. باشد، حرفی ندارم، شما میتونید بیایید. افسر با سرباز پچ کرد و راضی شد که زنم برود. قلبم درد گرفته بود و چنان میزد که صدایش در گوشهایم هوار میکشید. میدانستم که زنم چه دست گلی به آب خواهد داد.
میدانستم که انتقام شک‌های و تردیدهای و گمانهای یقینهای این چندین و چند ساله را از افسانه خواهد گرفت. در حیرت بودم که افسانه چطور راضی شد که زنم را به خانه‌اش راه بدهد. زنم چادر نمازش را میزان کرد و دنبال افسانه را افتاد. چشمهایش زیر بود، وگرنه با چشمهایم التماسش میکردم، تهدیدش میکردم. عینکم را بر میداشتم و با شرربارترین نگاه ها سرتاپایش را به آتش میکشیدم. نمیدانستم اگر میخواستم زنم را به طلاق تهدید کنم چه کلماتی به کار میبردم که افسر و سرباز سر در نیاورند. سیگاری به افسر پلیس تعارف کردم و برایش فندک کشیدم. گفتم سرکار، به حرف زن من گوش ندید. دشمن جانی همسایه روبروست. میدانم که صاحب این خانه با دختر و پسرش زندگی میکنند و هر دوتا دانشجو هستند. اصلا هم اهل خرابکاری و اینجور چیزا نیستند. برید به کار زندگیتون برسید. افسر سیگارتان نیمه کشیده شده را به زمین انداخت و پا روی آن گذاشت. گفت چرا زن شما با صاحب این خونه دشمنه؟ از زیر عینکم چشمکی زدم. میدونی که صاحب این خونه بیوه‌زنه. گفت این بیوه‌زن که شکل و شمایل نداره، خانم شما که خیلی خوشگل تره. گفتم با این حال اما شاید. از خانه افسانه سر صدا بلند بود، مثل اینکه چیزهایی را جابجا میکردند. مبلی را روی زمین میکشیدند، صندلی ها را به هم میزدند و من داشتم بالا میآوردم. بی برو برگرد زنم آکل خانم را لو میداد. افسر پرسید این همه طول و تفصیلش و بکش و واکش چرا؟ گفتم بس که زنم از این بیوه‌زن بدش میاد. تا همه سوراخ صنبه‌ها زیر مبل‌ها و زیر تخت نگرده دست بردار نیست. زنم بیرون آمد. قیافش نمیتوانم قیافش را وصف کنم. نمیدانستم چینها در پیشانیش کار چه جور لحظاتی بود. قیافه درهم، قیافه متفکر، دم روباه یا خروس. این دریوری ها به قول زنم در هیچ کتابی نوشته نشده بود و کتاب صورت زنم را نمیتوانستم بخوانم. حیفم میآمد طلاقش بدهم. 19 سال، نزدیک 20 سال سر بر یک بالین گذاشتن، آن همه خانمی و صرفه‌جویی و گذشت، آن همه لمس و نوازش، بوی خوشش که عطر یاس هدیه هیچ کس نبود، اما در دل به ولای علی قسم خورده بودم که طلاقش بدهم. زنم جلو افسر پلیس ایستاد و گفت جناب سروان، غیر از دختر و پسر و خودش کسی تو خونه افسانه خانم نبود. همه جا رو گشتم، حتی زیر مبل‌ها و تخت خواب‌ها رو. تازه دخترش مریضی و تو رخت خواب خوابیده. نه خرابکاری چیزی اونجا نبود. رو کرد به من و گفت حمید باید بری آمپول اکرم رو بزنی. تفلک از صدای تیراندازی باز حالش به هم خورده. افسر پلیس گفت بچه گول میزنید؟ خود شما گفتید دوتا خرابکار از در گاراژ چپیدن تو، حالا میزنید زیرش و تازه هویت زنکرم پنهان میکنید میگید افسانه خانم. زنم گفت عینکم به چشمم نبود، آکلم اسمیه که من رو افسانه خانم گذاشتم. بس که از اون بدم میاد. خواستم به دردسر بندازمش، اما دیدم بچه‌هاش که گناهی نکردن. من مکه رفتم و میدونم بهتون از گناهان کبیره است. افسر و سرباز آب یخ خواستند و زنم برایشان شربت آلبالو آورد. اگر آنها آنجا نبودند به پای زنم میافتادم و میگفتم حق با توست. این مکر زنانه نیست، هوشیاری و همدردی و غمخواری زنانه است. افسر گفت خودم هم حدس میزدم. معمولا خرابکارا به کوچه‌های بنبست فرار نمیکنن. راهشان را گرفتند و رفتند. دست زنم را گرفتم تا ببوسم. گفت بذار برم نهاری برای این تفلک ها سرهم کنم. تو واقعا بروی آمپول چیزی به دخترک بزن. کیفم را برداشتم و به خانه افسانه رفتم. خانه‌ای که تمام گوشه و کنارهایش را می شناختم. اتاق خوابش عوض شده بود. به جای تخت 2 نفره یک تخت گوشه اتاق بود. میز توالت از آن همه قوطی‌های و شیشه‌ها و پنبه‌های رنگین خالی بود. عکس مصطفی زاغی دیگر روی میز توالت نبود. به جایش یک تصویر شاه و ملکه که معلوم بود از تقویمی کنده شده بود به گوشی آینه با نوارچسب چسبانیده شده بود. دخترک لاغری با رنگ مهتابی با یک پیراهن خواب حریر پشت گلی روی تخت نشسته بود و در ظرف سالادخوری افسانه عق می‌زد. افسانه پشت شانه‌اش را می‌مالید. از پنجره به حیاط نگاه کردم.
پسر جوان پاجامه آبی مرا به تن داشت و به جای کفش کتانی دمپایی زرد رنگ مرا به پا کرده بود و زیر درخت‌های کاج قدم می‌زد. کتاب بی جلد هم دستش بود. ای داده بیداد! پاجامه و دمپایی زرد سوغات زنم از مکه برای من خاک بر سر بود. افسانه نمی‌دانست و زنم می‌دانست. زنم میگفت پاجامه و دمپایی زردت گم شده. میگفت در مکه اونقدر گشتم تا دمپایی اندازه پاهای تو را پیدا کردم و من میگفتم به گمانم اونا رو بردم داروخونه. میدونی گاهی بعد از ظهرها در داروخونه چرتی میزنم. چادر سیاه روی دوش افسانه افتاده بود و کناری چادر خاکالود بود. چادر را گلوله کرد و به گوشه اتاق انداخت. افسر راست میگفت. شکل و شمایلی که دل ببرد نداشت. ناگهان دلم را از افسون افسانه خالی دیدم و میدانستم که مرز را بایستی حفظ کرد. افسانه گفت من میروم به خانواده‌هایشان خبر بدهم. شب میبرم میرسانمشان. ای خدا! آدم نمیتواند زنها را بشناسد. هر چقدر هم که کتاب خوانده باشد، این که معلوم بود زنم انگار کرده بود دخترک و جوانک بچه‌های خودش هستند، اما چرا سوغات مکی خودش را برای شوهرش در خانه رقیب دیده بود و دم نزده بود؟ بله، تحمل و تحمل. صدایش در گوشم زنگ میزد. در یافته‌های من تحمل سرشته شده، اما چرا این همه تحمل خون زنها را به جوش نمی آورد؟ چرا به قول زنم فرو نمی روند؟ شتر که بار می برد و خار می خورد وقتی به خرخرش می رسد رگ ساربان را می جود. چرا زنم؟ و تازه فهمیدم که چقدر بیشتر زنها احساس تنهایی می کنند. حتی آنها که زاد و رود دارند و مردی سرپرستشان است، اما هر آن تصور می کنند مردشان از دستشان در می رود. حتی آنها که مصطفی زاغی را دارند و مرا و امثال مرا هم یدک می کشند و آرزو دارند بازیگر فیلم بشوند تا حکایتشان را در مجله ها بنویسند و این تنهایی راز به هم پیوستگی آنها در مواقع بحرانی است. زنانگی درخشان، آن نوع زنانگی که سر بزنگاه حتی با رقیب دست به یکی می کند تا به شرف و حیثیت انسانی گزندی نرسد. در این که زن یک اثر هنری است شکی نیست. انسان به طور کلی یک اثر هنری است به شرطی که انسانیت را قدر بداند و نگهش دارد. بایستی می رفتم خانه زیر دوش و بوی افسانی و خانهش را پاک می شستم و بوی مصطفی زاغی را و به زنم می گفتم زن، انگار در آفرینش تو تاس ریختند و جفت آمده. تو جفت منی. اما شرم داشتم به رویش نگاه بکنم و ترجیح دادم به داروخانه برگردم. سر نبش بنبست پاسبان گشت محله را می دیدم که دستهای بابک و مهتاب را گرفته بود. نمیدانم چه می گفتند و چه می شنیدند که هر ستاشان می خندیدند. با آنها که رسیدم مهتاب خودش را در آغوشم انداخت و گفت بابا ببخش که به جای خونه خاله خانم زهرا رفتیم تظاهرات. یه گل گذاشتم سر لولی تفنگ سرباز. بابا گفت بابا چشم افسرا رو که دور دیدم روی دیوار شعار نوشتم. پرسیدم چی نوشتی بابا جون؟ بابک گفت تو واقعا منو هم دوست داری؟ گفتم البته بابا جون. بابک را هم در آغوش گرفتم. سرمایه های زندگیم که هیچ کس توان پرداخت بهای آنها را نداشت و ندارد. بازی آفتاب مهتاب چرنگه وجود دارد، اما روی آفتاب و مهتاب عمر من قیمتی نمی شود گذاشت. زن من راست می گفت. مرا فتح کرده بود بیان که من شهری را فتح کرده باشم. از بابک پرسیدم چه شعاری نوشتی بابا جان؟ نوشتم ما شاه نمیخوایم. افسرک اومد دنباله جمله‌ام را اینطور تمام کردم زیرا که یکی داریم. در داروخانه یک راست سراغ قفس‌های مرزی رفتم. درش را که باز کردم پیرمرده را دیدم که ایستاده ویولون میزد. تخت سیاه پشتش بود. روی صندلی نشست و گفت فرمولش را بخوان. ضمن ویولون زدن فرمول‌های زیادی کشف کردم، اما این یکی از امهات است. عینکم را برداشتم. آخر من نزدیک بینم و خواندم E مساوی است با MC2. سر پیرمرده داد زدم همچین دوایی نداریم.